مراجعه کنن به متخصص سکس تراپی و روان درمانی رو باید به طور مداوم ادامه بدن. اینها این که توصیه هایی که من میکنم. من اینجا قطع میکنم، میدونم فرصت زیادی هم نداریم، فرصتی میدادم که میترا جون صحبت کنه. مرسی خانم دکتر عقلی عزیز، ممنون ازتون. خانم دکتر میترا بابک، این تریبون و این شما و راهکارهای اصلی که قطعا میدونم بسیار در این روزها مهم هست که افراد از بود روانی بدونند رو از زبون شما میشنویم. بفرمایید. این کاری که در درجه اول ما باید بکنیم، حالا عزیزانی که در داخل زندان هستن الان و خانواده هاشون یه بخشه، عزیزانی که ممکنه در آینده وارد زندان بشن، دستگیر بشن و وارد زندان بشن. الان اول روی سخنم به کسانی که ممکنه هنوز این اتفاق نیفتاده، اولین کاری که باید بکنیم، شهلا جانم گفت من افتخار میکنم به شما. فقط شهلا جان ما افتخار نمیکنه، فرهنگ ما چه در گذشته قبل از جمهوری اسلامی، چه بعد از زمان جمهوری اسلامی، چه حال به خصوص، خوشبختانه فرهنگ ما به زندانی سیاسی افتخار کرده، در صورتی که در خاورمیانه این چنین نیست. اگر یه دختری یه زنی دستگیر سیاسی میشد، همیشه میشد شرم خانواده، برای اینکه میدونستن که در زندان تجاوز بهشون میشه. اما ما خوشبختانه فرهنگ بالا رو همیشه داشتیم. پس اینو حواسمون باشه که ما یک افتخاریم، تک تک ما که داریم مبارزه میکنیم برای زن زندگی آزادی، و در تمام طول این 44 سال که هر کسی مبارزه کرد، زن و مرد، دختر و پسر افتخار شد و حال کودک افتخار شد، برای نه فقط ایران ایرانی بلکه برای کل جهان شده یک افتخار. من با هر کسی که صحبت میکنم، کسی نیست که زن زندگی آزادی و مهسا امینی و انقلاب نوین ما رو نشناسه. این یک افتخار بزرگ. پس تک تک ما در درجه اول باید این افتخار رو داشته باشیم، چه فردی و چه خانوادگی و چه اجتماعی. اینو فراموش نکنیم. و چه فرهنگی، چون از نظر اسلامی داریم میریم، ما وارد رنسانس شدیم، به پسا اسلام رسیدیم و دقیقا شده یک افتخار بسیار بزرگتر و هویت جدید. ما یک هویت تازه پیدا کردیم، هویتی که جمهوری اسلامی از ما گرفته بود و جهانیان، اکثریت مردم و دولت‌های جهانی مردم رو هم مثل طالبان و داعش می‌دیدن، ولی خوشبختانه نشون دادن ایرانی ها، چه داخل کشور و چه خارج از کشور. پس اینو در درجه اول نهادینه بکنیم درون خودمون که اگر احیانا من زندانی شدم، یک افتخار برای من. خانواده باید اینو دقیقا نهادینه بکنه، شوهر، زن، پدر، مادر، برادر، هر کسی که هستی باید اینو برای خودت نهادینه بکنی که هر کدوم از اعضای خانوادت، چون به مردم تجاوز میکنن، مردها هم مگه چقدر بلا سرشون آوردن. و تازه ما میدونیم وقتی تجاوز به مرد میشه، الان متاسفانه وقتش نیست، متفاوت آسیب میخوره یک مردی که از خردش گرفته تا کلانش بخواد در موردش صحبت کنه. زن راحت‌تر میتونه در مورد تجاوز جنسی صحبت کنه. چرا؟ به خاطر اینکه دین اسلام اصلا به زن تجاوز میکنه، زن اصلا حق نداره بگه نه، عادیه. ولی برای مرد بسیار سنگینه. به همین دلیل آسیب‌ها خیلی خیلی متفاوت و بسیار کلانه. اینجاست که خانواده ها باید اینو درک بکنن که هر عزیزی از ما دستگیر شد، افتخار خانواده است، افتخار یک ملت، افتخار یک جهان. این به ما قدرت میده، به ما توانایی میده، به ما جنبش انقلابی میده، ما رو انقلابی میکنه. چون ما باید حتما حتما حواسمون باشه دشمن اصلی ما جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه ما رو ناامید کنه، ما رو افسرده بکنه، ما رو مسخره بکنه، سعی میکنه که به هر طریقی که میتونه اون حرکت و احساس و خروج و خشم انقلابی ما رو از ما بگیره. پس این به ما فردی و خانوادگی و اجتماعی و سیاسی و فرهنگی بسیار به ما قدرت میده. در کنارش هم طبیعتا سخته. در مرحله اول که دستگیر میشیم بدونیم که سخته. اینا توهین میکنن، تهدید میکنن، رفتارهای بسیار زشت، پوشای بسیار زشت، بسیار بسیار زشت از دهانشون خارج میشه، رفتارهای جنسی و جسمی با ما انجام میدن. اینا رو باید آمادگی ذهنی به عنوان یک فرد مبارز، آمادگی ذهنی داشته باشیم. ما هدف داریم. و این انسان وقتی که هدف داره، اون زندانی دهه 60 و زندانی تاریخی کشورهای مختلف دیکتاتوری وقتی در زندان بودن، به خاطر هدفشون تونستن سروایو کنن، تونستن زنده باشن، به خاطر اینکه هدف داشتن. ما درسته که خوشبختانه پسا مهسا انقلاب ما انقلاب ایدئولوژی دیگه نیست، خوشبختانه، اما هدف داریم. ما
هدف یک رنسانس رو داریم که از که بسیار متفاوته و بسیار ارزشمند تره، به خاطر اینکه خاورمیانه رو به هم میریزه و تغییرش میده به یک پیس و جهان رو متفاوت میکنه. این هدف احساس خیلی خوبی به فرد فرد ما میده، به خانواده های ما میده. و وقتی وقت دست اینا میفتیم، اول دستگیر میشیم، دائما اینو به خودمون بگیم که یک افتخارم، در کنارش هم همه دارن به من افتخار میکنن. کار دیگه ای که باید سریع بکنن خانواده ها، حواسشون باشه، یعنی وقتی که اینا محلی دارن میرن برای تظاهرات، باید حواسشون باشه که عزیزان دیگه همدیگه رو بشناسن، فورا خبر بدن که کی دستگیر شده. به خانواده ها باید سریع خبر داده بشه. کار بعدی اینه که خانواده ها رسانه ای کنن. ما تجربه به ما نشون داد این آدم خارها اصلا براشون مهم نیست، دروغ میگن که اگر رسانه ای بکنی کاریشون نداریم. دیدی که اعدام هم کرد، نه یکی نه دو تا صدها هزاران نفر رو اعدام کردن در طی تمام این چهار دهه. پس رسانه ای بشه سریع، اسم سریع رسانه ای بشه، عکس سریع رسانه ای بشه. اینا قدرت میده به خانواده ها. خانواده ها متاسفانه همچنان خام جمهوری اسلامی میشن، همچنان میترسن که رسانه ای کنن. مرحله بعدی اینه که حالا اون مرحله تجاوزات چه جسمی باشه، چه روانی باشه، چه جنسی باشه، اینا رو وقتی که من آمادگی دارم به عنوان یک فرد مبارز، خانواده هم از اون طرف، میدونن که این اتفاقا میفته، اما وارد حالتهای تخیلیشون نشن که الان چه اتفاقی داره میفته. دائما فکر کنن که بچه من میتونه مقاوم باشه، چون قبل از اینکه دستگیر بشه، وقتی خانواده قوی هستن و انقلابی، فرزند و پسر و شوهر و زن و مادر و چون همه خوشبختانه دارن تو این فعالیت شرکت میکنن، همه قدرت پیدا میکنن، چون